شروع بافت اول از همه بهتون بگم که چه چیزایی لازمه. خب اولین چیزی که خیلی مهمه نوع کانواتونه. نوع کانواتون باید حتما مناسب اسکاچ باشه. مثلا من میخوام با کانوای سوزنی ببافم و کانوای یوموش هم میشه. کانوای سوزنی یا یوموش مناسب اسکاچ هستش، هر دوتاش نرم و لطیف میشه، اما به نظر من سوزنی برای بافت این مدل خیلی شیک تره. بازم به سلیقه خودتونه، هر کدوم که دوست دارین رو میتونین استفاده کنین. مسئله بعدی نوع میلتونه. میلتون هم میتونه ساده باشه هم میتونه میلگرد باشه، یعنی فرقی نمیکنه، چون بافتمون دایره بافی نیست و به صورت ساده قراره ببافیم، فرقی نمیکنه که شما چه نوع میلی رو داشته باشین. تنها چیزی که مهمه اینه که سایز میلتون باید بزرگ باشه. یعنی چی؟ یعنی که شما از میل 4 یا 5 باید استفاده کنین، به خاطر اینکه میخوایم یه اسکاچ خیلی نرم و لطیفی رو داشته باشیم. این لطیف بودنه توی نوع کاربردش هم مهمه، یعنی اینکه وقتی که دارین از این نوع اسکاچ استفاده میکنین، هر چقدر نرمتر باشه کار باهاش لذت بخشتر و بهتره تا اینکه سفت باشه. وقتی سفته ممکنه پاره بشه، ممکنه آسیب ببینه. بهترینش اینه که شما حتما میلتون درشت باشه، خودتون هم شل ببافین. اینجوری خیلی بهتون کمک میکنه که یه کار نرم و لطیفی رو داشته باشین. این راجع به کانوا و میل. بریم که با هم دیگه شروع کنیم. برای شروع اول از همه نختون رو یه مقداری دولا کنین. به همین ترتیب نگاه کنین من دولا کردم. مقدارش مهم نیستش، فقط اینکه یه مقداری دولا کنین تا اینو سر بندازیم. برای سر انداختن من به این شکل سر میندازم. 2 میلم رو میذارم کنار هم دیگه، این نخ دولا رو سر میندازم روی میلم. وقتی به این شکل سر انداختم با این انگشتم وارد این دولا میشم، با انگشت شستمم به این شکل این کار رو باز میکنم. این نخ رو میارم به سمت عقب. الان یه فرمی داریم روی این قسمت که 1 2 3 تا نخ شده اینجا. چیکار میکنم؟ با میلم اینو ور میدارم. خب نگاه کنید، این نخ اول رو بر میدارم، میرم روی این یکی نخ، اینجا اینو میکشم بیرون و این میشه سر انداختن. الان 2 دونه دارم، یه بار دیگه انجام میدم. با این انگشت وارد میشم، میگیرمش، این نخو حتما از این پایین میگیرم. نگاه کنین، با این انگشت وارد میشم، این نخو از این پایین میگیرم، با انگشت شست این نخو میارم به سمت عقب. وقتی به سمت عقب آوردین، این نخو به این شکل ببرین زیر این نخ، اینجوری اینو میبرم. پس چی شد؟ اینو میبرم از این اولیه در میام، به همین راحتی. خب اینم شد سر انداختن. ما برای بافت این اسکاچ 30 دونه باید سر بندازیم که من الان دارم به همین ترتیب دونه هام رو سر میندازم. من دونه هامو سر میندازم تا برسم به 30 دونه. خب من به همین ترتیب روی میلم 30 دونه سر انداختم. بعد از اینکه سر انداختین، بیاین این نخ کوتاه رو گره بزنین به این نخ بلنده، اینجوری. حالا یکی از میلا رو در بیارین و رج اول میخوام بیام از رو ببافم. بافت زیر و رو خیلی راحته. تمام بافتی هم که ما برای این اسکاچ لازم داریم فقط زیر و روه. خب نگاه کنین، رج اول میخوام از رو ببافم. نخمو میارم سمت خودم، میارم جلو. نگاه کنین جلوی میل وارد دونه میشم. این دونه رو به همین ترتیب از رو میبافم. پس به همین ترتیب همه دونه هامو توی این رج باید از رو ببافم. نگاه کنین وارد دونه میشم، این فرمی دونه رو میارم بیرون، وارد دونه میشم به این شکل، این دونه رو میبافم. پس تمام دونه ها توی رج های از دست توی رج اول.
همش از روه. 30 تا دونه رو به همین ترتیب تا به انتهای رج از رو ببافین. خب من به همین ترتیب همه دونه هام رو از رو بافتم. حالا رجهای زوج ما بافت از زیر رو داریم. نکته ای که برای بافت از زیر هستش چند تا چیزی که من اینجا بهتون میگم. یک، اینکه دونه های اول همه رج‌ها البته این نکته هستش، دونه های اول فقط روی میل رد میشه، بافته نمیشه. نکته مهم توی بافت رج زیر یا رج‌های از زوجمون، یه دونه باید بیایم ژوته بندازیم، یعنی یه دونه اضافه کنیم. چرا؟ چون میخوایم توی این بافت یه بافت متساوی الاضلاع داشته باشیم که در انتها میبینیم که فرمی که میخوایم داشته باشیم به چه شکل هستش. پس دونه اول رو روی میلم رد کردم، نبافتم، یه دونه ژوته میندازم. حالا میخوام بافت زیر رو ببافم. برای بافت زیر شما نختون باید پشت میل باشه، وارد دونه بشین، این نخ رو به همین ترتیب بکشیم بیرون. پس شما برای بافت زیر نختون پشت میله، از پشت میل شما این دونه رو میبافین. برای رج‌هایی که ما بافت رو داشتیم این نخ میومد جلوی بافت، اما برای رج‌هایی که زیر قراره ببافیم این نخ قراره پشت میلمون باشه. پس به همین ترتیب شما این رج رو، یعنی رج دوم رو از زیر ببافین. خب نکته رو پس فراموش نکنین، من دونه اول رو رد کردم، یه ژوته انداختم، حالا همه رو به زیر میبافم تا برسم به این 2 تا دونه آخرم که نکته بعدی رج‌های زیره. خب به همین ترتیب همه دونه هامو به زیر بافتم، رسیدم به 2 تا دونه آخر. ما توی رج‌های زیر یه دونه اول رجمون اضافه میکنیم، یه دونه انتهای رجمون کاهش میدیم. حالا من این 2 تا دونه رو چجوری کاهش میدم؟ 2 تا دونه رو با هم میگیرم، خب از داخلش میام دونه زیر رو میبافم. پس برای اینکه کاهش بدین شما 2 تا دونه آخر رو به همین ترتیب میگیرین و از داخلش نخ رد میکنین. پس من نکته مهم رو بهتون توی رج زیر گفتم. تمام رج هایی که ما به زیر داریم، یعنی در از رج های زوج، دونه اول از روی میل رد میشه، یه ژوته میندازیم. ژوته انداختن یعنی فقط شما یه دونه نخ روی میلتون بندازین، به همین فرم. این نخ رو که روی میلتون بندازین میشه ژوته. پس یه دونه ژوته انداختم، همه رو به زیر بافتم تا رسیدم به 2 تا دونه آخرم. به 2 تا دونه آخرم که رسیدم با هم دیگه یکی کردم، یعنی یه کاهش انجام دادم. پس این نکته رو شما باید توی تمام رج‌های در اصل زوج یا زیر رعایت کنید. برای رج‌های فرد شما دونه اول رو میندازین روی میل و نباید ببافین. حالا دونه های بعدی به همین ترتیب نخ جلوی میل و به همین ترتیب شروع کنیم به بافتن. این فرمی توی رج‌های توی رج‌های فرد که ما در اصل رج رو هستش هیچ نکته خاصی نداریم. تنها نکتهش اینه که شما دونه اول روی میلتون رد کنین، بقیه رو به رو ببافین. پس تکلیف رج‌های فرد مشخصه، همینه، یه دونه رد میشه، بقیه همه به رو بافته میشه. رج‌های زوج یا رج‌هایی که ما به زیر داریم نکته داره. توی رج‌های زیر حتما باید رعایت کنین، دونه اول رد میشه، یه ژوته، همه رو به زیر میبافیم، دونه آخرمونم کاهش میدیم. خب این نکته‌ای که بهتون گفتم رو شما باید تا 60 رج رعایت کنین، یعنی باید انقدر ببافین تا برسین به 60 رج تا ارتفاع این اسکاچ. خب به همین ترتیب من این کار رو تا یک جایی میبافم. بعد بهتون
نشون میدم که به چه شکل میشه فرم بافتمون و بعدش هم بهتون یاد میدم که چجوری شما 2 رنگ یا 3 رنگ یا هر چقدر که دوست داشتین رنگ کارتون رو عوض کنین. خب رسیدم به اینجا، اینم بهتون بگم قبل از اینکه ادامه بافت رو ببافم، دونه های ژوته حتما باید بافته بشه. نگاه کنین اینجا الان ژوته است، این دونه ای که الان دارم میبافم ژوته است. به همین ترتیب میگیرم از رو میبافمش. پس ما توی همه این رجایی که داریم این اسکاچ رو میبافیم فقط میخوایم فرم بافتمون رو تغییر بدیم، نمیخوایم دونه ای کم کنیم یا اضافه کنیم. بنابراین تمام رج‌ها باید 30 تا دونه رو داشته باشین. به همین ترتیب من ادامه میدم، یه مقداری میبافم که بعد تعویض رنگ رو بهتون یاد بدم.